سوال مهمی بود که چرا مردم حضرت زهرا را خانه‌اش را آتش زدن، دروازه نیم سوخته را یا دروازه آتشی را به حضرت زهرا انداخت و حضرت زهرا از این برایش مصیبت آورد، لیکن مردم تماشایی جور شد، مردم سکوت اختیار کرده بود، مردم یگو حرکتی انجام نداد. و در خدمت شما دیروز گفتم تمامی اولیاء، تمامی انبیاء، تمام معصومین اینها مشتری نداشتن، اینها یار نداشتن، اینها یاور نداشتن. عمار یاسر یکی از اصحاب خاص امام علی علیه السلام میگه که رفتم پشت علی مولای خو که چیکار مونن، در خیابان رفت، در صحرا رفت و دیدم که مولا یک مناجات هایی کرد، دوباره سر را منی چاه انداخت و درد دل کرد به خدا. دیروز در خدمت شما گفتم مردم اینقدر امت رسول خدا اینقدر که رسول خدا نزدیک بود که رسول خدا وضو میگرفتن، وضوی رسول خدا را به عنوان برکت برای دستای خود میگردیدن، قطره های شکیل اولا برفت اونها را جمع میکردن تا شفایاب شدن به عنوان تبرک. لیکن دمنی 90 روز چون فاصله وفات رسول گرامی اسلام کرد، وفات حضرت زهرا تقریبا 90 روز فاصله، دمنی 90 روز امت رسول خدا میگردی که ما درو تماشایی درست میشه، تماشایی جور میشه. دیروز در خدمت شما گفتم اگر تعلقات انسان، اگر او علاقه های انسان، علاقه انسان، محبت های انسان، اینها اگر حتی علاقه مقدس، در خدمت شما چند مثال میزنم، در داستان حضرت خضر و حضرت موسی در خدمت شما گفتم که این دو ولی بود، حضرت خضر هم ولی خدا بود، حضرت موسی هم ولی خدا بود. وقتی که وحی نازل میشه، وقتی که تورات بر حضرت موسی و نازل میشه، دخل العجب، نمانی دل حضرت موسی یک عجبی مایه، البته عجبی از او که معصوم است که عجبی از مو که مایه فرق داره. خدا گفت که ادرک عبدی قبل ان یهلک، حضرت جبرائیل گفت بور که حضرت موسی هلاک نشنه، در دلش یک بزرگی نماد، گفت ما بهترین مخلوق خدا هستم، ما خدا برترین مخلوق خدا هستم. حضرت جبرائیل آمد و این حضرت موسی را گفت خدا دستور داده بور کدی حضرت خضر چند دیر شاگردی کو. حضرت خضر علیه السلام بعضی از چیزها را اسرار الهی را بلد بود و داستان بسیار طولانیش پیشنه سالم گفتم. در جایی میرسه که بعضی کارها سرزد میشه از دست حضرت خضر. حضرت موسی توجه کن، حضرت موسی به عنوان امر بالمعروف، به عنوان یک تعلق مقدس گفت حضرت خضر گفت برادری محترم چیکار میدارم؟ گفت ای موسی او چیزهایی را که ما بلد هستم تو بلد نیست. و بعدها که حضرت موسی فهمید که حضرت خضر در حق است، گفت صدقت، یعنی تو صدقت که تو صحیح است، ما تو را میگم که راست میگی. حضرت خضر چیزی گفت راه است تو جدا، راه است تو جدا. یعنی حضرت موسی که خودش هم ولی بود، یک علاقه مقدس، یک اعتراض مقدس داشت، راهش از ولی خدا جدا شد، راهش جدا شد. بعض اوقات تعلقات مقدس هم انسان را از ولی خدا جدا می‌کنه. شما سوال من دیروز ما خود دیروز نبود دیگه بس برادران که آیا ما بدون تعلق، بدون علاقه میتونی زندگی هیچ علاقه نداشته باشیم؟ نمیشه. این فطرت انسان نمیتونه که اولاد خود تعلق نداشته باشه، که مادر پدر خود تعلق نداشته باشه، حتی انسان نمیتونه که دولت پیسه تعلق نداشته باشه. چیکار کنیم؟ رای حل چیه؟
شما تو که ما درو این رو که چرا مردم تماشایی جوش چرا راهی از موقع راهی ولی خدا جدا میشه چرا امام حسین که خوب بود دیروز گفتم کریم بود دشمنی ندیده بود مردم از این بزرگوارها کاری بد ندیده بود از این بزرگوارها همیشه خیر دیده بود بعضا اینها مشتری نداشت اینها تنها بودن در این زمان هم گفتم که برای امام زمان هم میخوانی که ایوها المظلوم ایوها الترید دیروز خوب گفتم ایوها الترید ترک شدی تو تنها شدی تو ایوها الغریب تو از وطن تو دور هستی مگه توجه کی ای علاقه مثبت یا مقدس حتی بر دستور خدا باید پیشی نکنه مقدم نشه اونی که دستور خدا آمد حتی تعلق مقدس هم باشه اونی که تو باید بگی ما دستور قبول دارم دمنی که اهل بیت علیهم السلام افرادها بودن تعلقات مقدس داشتن تعلقات مقدس علاقه های صحیح داشتن لیکن همین تعلق که دستور ولی خدا یک جای ما یک تکرار پیدا کنه اونجی ما باید او دستوری که ولی خدا داره مگه اون ما باید قبول کنیم ها این فرموله خدایا تو دستور دادی که کد اولاد خو محبت کو ما چشم ما کد اولاد خو محبت تو دستور دادی تو گفتی که مادر پدر کو کچی خدمت چی کو چی تو گفتی تمرین کنه انسان ایرا اگر ایرا تمرین کرد انسان همینجا میشه مطیع یک وقتی که در دوراهی قرار گرفت دوراها اونجا از انسان از امتحان الهی بچاو میشه از ولی خدا جدا نمیشه ولی خدا را تنها نمیگه از اوقات دیدی بعضی انسان های شریف تنها میمونه انسان های شریف تنها او به خمسه خاطره که این یک رای را انتخاب کرده که دیگه تحمل از این نداره او علاقه ها این نمیده این علاقه اولاد که ما کچیم محبت ما یک علاقه و یک ریلیشنشیپ یا یک تعلق مثبت مقدس حتی این تعلق هم انسان رو در یک جایی برسد از ولی خدا دور مونه کجا که برسه معنی نیازمه یک تعلق خبیثانه داشته باشه گناهکار انسان غرق به دنیا شده غرق به بخل غرق به گناه های خداوند متعال و معصیت پروردگار شما تو که یک آیه قرآن عجیبه عجیب چی میگه قل ان کان آباؤکم و ابناؤکم و اخوانکم و ازواجکم آبا یعنی پدرهای شما ابنا اولادهای شما اخوان برادرهای شما و ازواجکم و زنهای شما و از این قدر بالاتر و عشیرتکم قوم قبیله طایفه و اموال یک صلوات بخونیم اللهم صل علی محمد و اموال اقترفتموها بس تا آخر شمایه از بعد آیت زیاد است چی بوده احب الیکم من الله و رسوله تو که زوج زن کو محبت داره تو که اولاد کو محبت داره تو که طایفه کو محبت داره تو که عشیره کو قبیله کو محبت داره یک محبت مقدسانه داره در حال انسان قوم کو دوست داره اگر محبت از نه احب زیاد شد از خداوند متعال کار خراب میشه اونجا تو از ولی خدا راه جدا میشه روی تو ولی خدا را در سرزمین کربلا در خاک و خون غلط همونه سرش از بدن جدا مونه اونجا تو هیچ کار نیست چرا چون که محبتی است تو بالاتر شده او چیزی که ولی میخواه او چیزی که امام میخواه ایزا مردم میگردید که زهرا را درو شوهرش را درسی انداخته طرف مسجد مکنه درو او تعلق او نیست چیره مردم را که برای حق
حق ولی خدا آواز بکنه. راه جدا شد. امام گفت از ما که بدتر یک حاکم باید برای شما که تا ابد شما را اذیت کنه. واقعا ما میگن حکمرانهای مسلمانان بنی امیه آمد، بنی عباس آمد، خلافت عثمانیه آمد و بسیاری از تا امروز مبالاها را میگن. محبت و علاقه و تعلق باید بر دستور خدا و رسول خدا و ائمه اطهار باید مقدم نشنه، پیشی نگره از من. چرا؟ چون اگر ما این محبت همیشه پیشی گرفت و ما تمرین نکردم، آهسته آهسته آهسته، بسیار آهسته، اصلا تو خبر نمیشی که تو از ولی خدا را دور شدی، از امام وقت تو دور شدی. صبح شو دلی تربوت با الله امزو خاطر مگر صبح که شد تا شب را تمرین کو، یک دو دفعه سه دفعه بگی یا صاحب زمان از این چیز نمیشه. یا مولای ادریکی، یاد کو امام را، توجه کو به امام. اگر ایده کردی مشکل تو حل میشه. در دورهایی که قرار گرفتی از او بعد مسئله حل. شو تو که شمر، خولی، عمر سعد، این انسان ها رو ذاتن باید نبود دیگه. اینها تدریجاً by the passage of time بسیار آهسته آهسته اینها شمر جو شد. شمر را 20 سال پیش که در جنگ صفین در رکاب امام علی جنگ مکرد، یکو کسی اگر شیرمون چه گفت که تو از یکی از جنایتکاران کربلا جور میشی و قبول نمیکرد و واقعا حق داشتم که قبول نکنه. مثلا خدای نخواست، نعوذ بالله نعوذ بالله، دور از مجلس ما شمول بگم یا اگر دشمنی ما زمان هستیم شما گیشت رو دیونش تا چقدر یعنی چی؟ نعوذ بالله، اصلا من جرأت نمیتونم. نه عزیزان من، شیطان بسیار کار خود در خفا و بسیار در مخفی و بسیار در چالاکی انجام میده. یک زمانی چی خوازونی که در مقابل ولی خدا قرار گرفته. شیطان میتر آدم رسوایی یک دفعی نمونه. این بسیار مهم است از من. شیطان انسان تدریجا خراب میشه. خدا من قرآن مگه کارهای شیطان را بسیار مواظب باش. کارهای شیطان جدی بگر، سیریس بگر. در من قرآن یک تعبیری هم ده که خدمت شما بخوانم که نامحسوس است، که امرایی که میره میگه باید آدمش خبر نداره، نامحسوسه، گاه تو رو زده فاین کرده. شیطان کارش میتره. قرآن رو میگه یا ایها الذین آمنوا لا تتبعوا خطوات الشیطان. خطوات معنیش اینه که قدم به قدم شیطان رو مواظب باش، پیروی نکن. شیطان بسیار آهسته میاد. از گام‌های ریزه شیطان باید پرهیز کنیم. خود حفظ کن. یک عده از مردم آمد خدمت رسول خدا گفت یا رسول خدا مو منافقی. رسول خدا چطور؟ گفت که مو گیری از تو که میشنی اینا خوب گباه میزنی خوش مو ماید، لیکن اینه که موری خانه خوب که اولادهای میشنی امو گناه ها و امو معصیت های مو منافق همین که دو چهره داره. گفت نه، گفت شما گیری از من که میشنی شیطان جرأت نمیتونه که باید اونجا که مای شیطان ماید کارهای خود انجام میده. بسیار باید مواظب باشیم. عبدالمالک ابن مروان که نامش شنیدین، مروان ابن حکم یکی از غلیظترین انسان ها و پسترین انسان ها در تاریخ اسلام تیر شده. بچه‌زی عبدالمالک بود. 20 سال، چند سال آقا؟ 20 سال عبادت مونه. از قرآن جدا نمیشه. یک مرچه را که موشد از دیشی که کشته میشد، تلف میشد تا شب تا صبح خواب نمورفت. وقتی که اطلاع ملاو شد در مسجد هم شیشته بود، این گفت حمامت المسجد، کبوتری مسجد جلب شده بود. دیدید حرم موری کبوترها جلب است. همین در گوش کرده من روایت هم. وقتی پدرش که از دنیا رفت مروان او هم خبیث بود. گفت انا نمیگم هذا قرآن، هذا فراق بینی و بینک.
امروز قرآن صاحب دیگه تو مست جدایی آمد، فراق آمد. و در تاریخ نوشته است بدترین حاکم بنی امیه امیر عبدالملک ابن مروان بود. قرآن میخواند شراب هم میخورد. زن چی میگه بابا تو قرآن میخوانی و شراب چرا میخوری؟ تنها بزاده بود. شیطان تو کو؟ شیطان میگه که همسر خونگه نه من فقط دیگه من میخوایی که شراب بخورم مشروب بخورم خونم ما بخورم و خونم بخورد. و یکی از سیاه‌ترین افرادهای تاریخ بشر و تاریخ اسلام حجاج بن یوسف در زمان امزی آدم بود که از کوپریا و سرهای شیعه و برای خود تخت جور کرده بود. در زمان امزی آدم بود. 20 سال عبادت منظم من برادرم. بسیاری از استادها را در قم اساتید مگر بسیاری از افرادها را بسیاری از علما را عارف بوده. عارف زمان میگفته بوده. نگاری نابود شده. یکی از آیت الله ها پیشن دفعه گفتم خدمت عزیزان آیت الله امجد یکی از واقعا عرفا در شبهای ماه مبارک رمضان دعای ابو حمزه سمالی را توضیح میده تفسیر میکرد. امروز در فرانس تو تا که در امامیش ازگیشی گرفت 30 سال درس اخلاق و عرفان میداد. نزدیکترین فردی که آقای بهجت بود. بین رفت. یه خیال نکن زنی من که ما در مسجد ابا اسلام شدم که ما خود را پاک خیال کنیم. هیچ گارانتی نیه که سبا ما در خلاف ولی خدا استاده شدم. هیچ قطرم گارانتی نیه اگر مواظب نبودی. مو از یک علاقه که مقدس است او خو یک جایی که حضرت موسی از ولی خدا از حضرت خضر جدایی انداخت و بخاری از من حرص کینه بغض عداوت غیبت تهمت نابود کنه یک شخص را عزت چیز بین ببری هیچ کسی مست نشه. از بعد ما در مقابل امام ایستاده نمیشون، ما در مقابل ولی خدا ایستاده نمیشون. یک بنده خدا بود استاد علی قصه نامش بود میرزا رحیم ارباب در اصفهان زندگی مکرد حاجات هم میده. یک عجیب انسان بود میرزا رحیم ارباب. ای آقای علی میگه که استاد بزرگوار میگه یک جایی میره گلی تنگ بود یک کوچه بسیار تنگ میگه از اون چی گاز من چا بود دیگه همین بعضی معذرت ببخشید معذرت میخوایم چا غلظت های انسان رو بریز و مستی خرک است نوز یعنی معذرت میخوایم اولاق ها میشته بزنید دور پرتو میکرد میگه از گیر مکتیر کرد ما بیلیو گرفتم بسیار بد نمونه بسیار بوی یک استادم داشته استاد چی کسی فهمیده بود که استاد خود گفت آقا رحیم این بوی غلاظت انسان است. خبر هستی بوی درونی از موزیک داره بدتره. فقط میخوایی که کم ذره شور بدیشه. چطور شور بدیشه؟ چطور؟ در زمانی که میگم بس ختم چون که زیاد وقت نمونده تاسفانه ما باید دیگه جایی بود. شما تو که نزنی من استاد یکی از بزرگان امیر میگفت که گاه زمان در ایران حالی بس در بعض قدیمی خانه ها اوزای کچه اوز امیش کسی نه سیو خواهم میندازه خربوزی خواهم میندازن بس به گرمی آورم مخن در ایران حالی است. ای حوزه که بوری توخ کنی مگش تایشی کسی خاک میگره دیگه تایشی حوز لوشا جمع شده لوش ایو چه موشو متوجه میشی که منی از اوز ایو سنگ میندازی یا ایو انسان رو پرد کنی اوز غطولی خود نشون میده. گر آلو بودنی اوز معلوم میشه. موما میتونی که به ظاهر ما خود بسیار صاف خیال منم به ظاهر ما بسیار خود پاک خیال منم لیکن مثل معنی دیوزه او
درونی خباست ها او شیشته و از این قدر می خطرناک، بسیار خطرناک برش مو عرض کنم، بسیار خطرناک که انسان باید بدنش در لرزه باید. بسیار خطرناک نکته و یکی بعضی اوقات توجه کنید، بعضی اوقات یک گناه، یک آلودگی، نه آلودگی ها، یک آلودگی برای نابودی انسان کافیه. انسان از بین ببره یک آلودگی. شیطان 40,000 سال عبادت کرد، اسرار ملائکه را خبر بود یا نبود؟ 40 سال عبادت کرد، یک آلودگی فقط در تکبر مبتلا شد، رانده شد از دربار پروردگار عالم. تکبر. حابیل و قابیل توخین یک گناه، قابیل که استعمال، حابیل زد که حسد، یک گناه. خیال نبزنی من که ما در گناه مبتلا بودیم توجیه کنم گناه خورا که نو صحیح توبه معلوم نیه که توبه رسید مشونه یا نشنه. عزیزان من، برادران من، در لبه پردگان قرار گرفتیم. هر لحظه امکان داره که نابود شیم، هر لحظه در مقابل امام قرار بگیریم. از ولی خدا این تعلقات چه مقدس چه غیر مقدس، این امور از ولی خدا دور مونه. امزی خاطر اولیاء الله، امزی خاطر امام ها ازمو مشتری نداشتن، امزی خاطر رو بروی امت رسول خدا در خانه شیر آتش میزنه و این مردم سکوت اختیار کنه. دیروز در خدمت شما گفتم چون بعضی نوامده شما دوخی نزنیم. او بنده خدا آمد که مرا گیر امام علی آمد که مرا عقرب نیش زده، در درد مبتلا هستم. چی گفت مولا؟ گفت در محفل سلمان فارسی در او غیبت مشود، سلمان فارسی را بدگویشی مکد، تو دفاع نکدی، گوش هم نمکد در او. خبر بود، راضی هم نبود از قلب، راضی هم نبود از نانی من سرورانی عزیز، دفاع سلمان فارسی نکدی، اینی بلای ریزه بیتون مو بیار مشکلات بریزن شرمایه، مو بدبختیات شرمایه، یک مدو چرا نمیشه. خب ریشه مشکلات این چیه دیگر؟ ریشه مشکلات در درونی از شما استعزانی من، برادرانی من، خواهرای عزیز که شما گوش میدن. گناه ها نگی باید یک گناه، یک معصیت انسان را نابود کنه، انسان را از بین مبره، انسان را هلاک منه برای ابد. خدا دسته های از ما را بگره، واقعا دسته های ما بگره. ما در آخر زمان قرار گرفتیم. خدایا تو میدانی که مو یگوز خود حرکت نمیتونیم. در علم عرفان یک بحثی است معرفت اعطایی، تو اعطا کنونه. یک است معرفت اکتسابی که کسب منه انسان خودش زحمت میکشه، یک است معرفت اعطایی که خدا یک لطف منه، یک گوری از کارهای انجام میده انسان را در یک شب میده. مو اهلیت چی نداره که مور تو معرفت بیدی که معرفت را حاصل کن، تو معرفت بیدی، تو امو اهل بودن را تو درست کو پروردگار. ای خدای مهربان، ای امام زمان.